به نام یاد خدا، خوش آمدید به افغان اکادمی. امروز میایم یک سریز جدید را آغاز میکنیم که سریز لایو وایر هست. لاراول خواندیم، حالا میایم لایو وایر را میخوانیم که چطور با استفاده از لایو وایر ما میتونیم یک سینگل پیج اپلیکیشن بسازیم. قسمی که شما میدونین سینگل پیج اپلیکیشن ها توسط فریمورک های ویو و ریاکت ساخته میشه، اما ما میتونیم توسط لایو وایر همچنان سینگل پیج اپلیکیشن ها را بسازیم. لایو وایر خودش همراه لاراول یک جای میآید و شما میتونین که لایو وایر را بالای لاراول اینستال کنین و با جز از نوشته کردن جاوا اسکریپت شما میتونین که عملیه های جاوا اسکریپت انجام بدهید. میایم به داکومنتیشن لایو وایر. شما در قسمت گوگل اگر لایو وایر را سرچ کنین، شما در لینک اولش در قسمت داکومنتیشن شما بیایید. اینجا لایو وایر ورژن 2 است، اما همراه لاراول ورژن 10 ما لایو وایر ورژن 3 را میخوانیم. که از این قسمت بالای استارت ناو کلیک کنین، اینی داکومنتیشن خود لاراول لایو وایر است. خب ما قبلا یک لاراول پروژکتش اینستال کردیم. میایم در کد ما. خب میبینیم در قسمت راوتس در وب و اینجا ویلکام ریترن شده که نمی صفحه ماست و در قسمت ریسورسز اگه بیاییم در قسمت ویوز و در ویلکام شما میتونید ببینید تمام اینمی کد را که ای خود صفحه را جنریت کرده است. ما میایم چی میکنیم؟ اینمی را پاک میکنیم. از قسمت تمام زیر سلکت میکنم و ای را پاک میکنم. حالا این چیز نداریم اینجا. میایم چی میکنیم؟ لایو وایر انستال میکنیم. طریقه اینستالیشنش کامپوزر ریکوایر لایو وایر. همین را کپی میگیریم و میایم در قسمت ترمینال ما و اینجا را پیست میکنیم و انتر میکنیم. خب حالا که لایو وایر اینستال شد، ما چطور میتونم از لایو وایر استفاده کنم؟ به خاطر استفاده کردن لایو وایر ما باید یک کامپوننت لایو وایر بسازیم. چگونه ما میتونیم که یک کامپوننت لایو وایر بسازیم؟ در ترمینال میایم و نوشته میکنیم php artisan و بعد از اون میک بعد از اون لایو وایر و بعد از اون نام کامپوننت ما. مثلا ما میخوایم یک کامپوننت هلو ورلد جور کنم، نوشته میکنم که هلو ورلد و بعد از اون ایره انتر میکنیم. وقتی که انتر کردیم اینجا بر ما دو فایل جور کرد. میبینیم که دو فایل در کجا جور کرد. میایم در قسمت resources views و در قسمت لایو وایر ببینین یک دانه hello world.blade جور کرد و همچنان در قسمت اپ اگر بیاین در قسمت لایو وایر اینجا هم به نام hello world.php یک فایل جور کرد. چطور من میتونم که از این فایل در خود بلید ما استفاده کنم و یا هم در خود ویلکام صفحه ویلکام که از راوت ما این قسمت ریترن شده. میایم اول اینجا چی میکنیم که میگیم که ما از طریق نوشته کرده میتونیم که لایو وایر و در داخل از این نام خود کامپوننت که جور کردیم که نامش از hello world. وقتی که این را سیو کنیم و بیایم در صفحه ما و این را رفرش کنیم، هیچ چیزی برای ما نشان نمیده. باید در قسمت خود بلید hello world یک چیزی را باید ریترن کنیم که اونجا بر ما نشان میده. ما میایم اینجا یک h1 میگیرم و اینجا نوشته میکنم hello world. ببین هلو ورلد آمد. خب اینمی تمام عملیات چطور انجام شد که من اینجا نوشته کردم هلو ورلد و اینجا هلو ورلد بر من ریترن کرد. اینمی قسمت از کجا ریترن شد و یا هم رندر شد؟ اگر شما در قسمت لایو وایر و هلو ورلد برین، در قسمت در فانکشن رندر اینجا گفته که هر وقتی که کسی اینی لایو وایر کامپوننتش کال کرد که از کامپوننت از خود کامپوننتس لایو وایر کامپوننتس اکستند میشه، گفته که تو در فولدر لایو وایر برو و هلو ورلد چیکو برش ریترن کو و رندر کو که ما هر وقتی که خود لایو وایر مو کامپوننتش اینجا کال میکنیم ای اتوماتیکلی میره به کلاس و این فانکشن رندر اکزیکیوت میکنه. و جز از این طریقه ما میتونیم که از اینی طریقه هم هر کامپوننت استفاده کنیم که میتونیم نوشته کنیم لایو وایر بعد از اون نام کامپوننت ما که هلو ورلد است و بعد از او ایره کلوز میکنیم. حالا ببینیم باز هم هیچ تغییر درش نامد. خب این بود طریقه ازی که ما چطور میتونیم یک کامپوننت لایو وایر در خود بلید ما استفاده کنیم. خب حالا میایم اینجا استفاده میکنیم که چطور
خود لایو وایر تمام عملیه ها، بیشتر عملیه های جاوا اسکریپت بر ما انجام میده که ما ضرورت نداریم که از جاوا اسکریپت استفاده کنیم. مثلا چی رقم اگر ما بیایم اینجا نوشته کنیم که h1 و اینجا بگویم the current time is و اینجا ما بخوایم که تایم اینمی دقیقه که فعلا کامپیوتر ما ساعتش چند بجه است امور اینجا شو کنم و اینجا ما میگم که تایم که یک فانکشن خود PHP است که بر ما تایم ما به سکند ریترن میکنه. اگر ما بیایم اینجا والی را رفرش کنیم ببینید تایم ما بر ما در صدم ثانیه نشان میده و اینجا اگر هر باری که ما یه سفر رفرش کنم این تایم چی میشه؟ تغییر میخوره. ما این کارو میخوایم قسم کنم که یک بتن باشه که وقتی سرش کلیک کردم اتوماتیکلی همین تایم اپدیت کنه، ضرورت نباشه که من سفر هر بار رفرش کنم به خاطر از اینکه تایم از سکندش ببینم. به اون خاطر ما میتونیم این کار را توسط جاوا اسکریپت کنیم، اما لایو وایر بر ما این کار آسان کرده که ضرورت نیست که ما جاوا اسکریپت نوشته کنیم و میتونیم توسط لایو وایر انجام بدیم این کارا. میایم قسمت یک بتن جور میکنم، میگم یک بتن باشه، نامش میمونیم ریفرش و اینجا میگم که وایر وقتی که وایر کلیک شد، وقتی که بالای این بتن کلیک شد چی که دلار ساین ریفرش، درست از دلار ساین ریفرش میکنه که اینمی سفر بر ما دوباره ریفرش میکنه. حالا اگر بیایم هر بار سر از کلیک کنیم ببینین اتوماتیکلی خود از تغییر میخوره و هیچ سفر ریفرش نمیشه. این طریقه ازی است که لایو وایر بدون از اینکه ریکوست یعنی بر شما اینجا صفحه لود کنه بر شما اتوماتیکلی مثل اجاکس واری براتون دیتا را تغییر میده. اگر بیاین در قسمت انسپکت المنت و در قسمت نتورک که چطور لایو وایر کار میکنه و در قسمت این فچ بیاین و این رفرش کنین ببینین هر بار یک ریکوست روان میکنه بر خود لایو وایر اپدیت و اینمی سفر دوباره ریلود میکنه، دوباره رندرش میکنه. اما شما در قسمت خود اینترفیس یوزر تنها تغییر میکنه، ضرورت نیست که صفحه مکمل ویندو رفرش شود. این بود خوبی لایو وایر. اما ما با جز از بسیار کارهای دیگه هم کرده میتونیم که در درس بعدی میخوانیم. وقت خوش، خدا حافظ.